سلام دوستان، امروز میخوام راجع به تستوسترون صحبت کنم. ماده‌ای که واقعا توی زندگی ما خیلی مهمه. دیدید خیلی از موقع‌ها شما احساس شور و شوق ندارید، حال و حوصله ندارید، احساس افسردگی دارید، چربی دور شکمتون زیاد شده، آدم چاقی شدید، مه مغزی گرفتید، یعنی اینکه نمیتونید خوب تصمیم بگیرید و یا نمیتونید خوب چیزها رو به یاد بیارید. اینا همه به خاطر کمبود تستوسترونه. در حالی که اگه شما تستوسترون بیشتری داشته باشید، اعتماد به نفستون بیشتر میشه، عضله سازیتون بیشتر میشه، شور و شوقتون برای زندگی بیشتر میشه، چربی سوزیتون بیشتر میشه، توانایی ذهنیتون خیلی بیشتر میشه و قدرت تاب آوریتون در برابر مشکلات خیلی بیشتر میشه و در کل تستوسترون بیشتر باعث میشه که شور و شوقتون برای زندگی خیلی بیشتر بشه. اما چه چیزایی باعث افزایش سطح تستوسترون میشن؟ اولین مورد تمرینات قدرتیه، به خصوص تمرینات قدرتی که چند مفصلی باشن و بیشتر روی عضلات پایین تنه باشن، چون عضلات پا بزرگترین عضلات بدن هستن و وقتی که فشار روی این عضلات میاد بیشترین تستوسترون رو بدن تولید میکنه. تمریناتی مثل اسکات، لیفت، لانگز که بیشترین تستوسترون رو تو بدن تولید میکنن. البته حتما لازم نیست برید باشگاه، اگه رفتید باشگاه که بهتر، ولی اگه نرفتید با پیاده روی، دویدن و تمرینات قدرتی که با وزن بدن انجام میشه شما میتونید سطح تستوسترون بدنتون رو بالا ببرید. دومین چیزی که برای افزایش سطح تستوسترون تو بدن خیلی مهمه چربیای سالمه. باید به یاد داشته باشیم که چربیای سالم پیشساز اولیه تمام هورمونای آنابولیکن و بدون چربی سالم هیچ هورمون آنابولیکی تولید نمیشه و هیچ تستوسترونی تولید نمیشه. و این نظریه که کلسترول باعث بیماری‌های قلبی میشه کاملا رد شده. شما اگه منابع چربی خیلی خوبی داشته باشید و سطح کربوهیدراتتون رو محدود کنید، یعنی شما چربی‌های سالم به اندازه کافی بخورید ولی کربوهیدرات مثل برنج، نون، ماکارونی اینا رو به اندازه کافی بخورید، به هیچ عنوان شما دچار بیماری‌های قلبی نمیشید. حالا منابع چربی خوب چیه؟ منابع چربی خوب یکی مایع چربه، یکی لبنیاته، یکی دانه هاست مثل دانه چیا، دانه کدو و دیگه مغز هاست مثل بادوم، فندق، گردو و علاوه بر این مصرف پروتئین هم خیلی مهمه. یعنی شما باید به ازای هر کیلو وزنتون بین 8 تا 1.5 گرم پروتئین بخورید که این دوتا باعث بشن که سطح تستوسترون بدنتون بالا بمونه. منابع پروتئین چیه؟ ماهی، مرغ، گوشت، لبنیات، حبوبات، اینا منابع بسیار خوبی برای گرفتن پروتئین می باشن. سومین چیزی که باعث افزایش سطح تستوسترون میشه خواب عمیقه، به خصوص اگه تو چرخه‌های 7 تا 9 ساعت باشه و اگه شما به موقع برید توی رخت خواب و وسایلی مثل گوشی، لپتاپ، موبایل اینا رو از کنارتون دور کنید و رخت خوابتون یه جایی سرد و تاریک باشه و بتونید 7 تا 9 ساعت خواب عمیق داشته باشید، بیشترین سطح تستوسترون تو بدنتون تولید میکنه. مورد چهارم قرار گرفتن زیر نور مستقیم خورشید و جذب ویتامین د هستش. تحقیقات نشون داده کسایی که سطح ویتامین د بیشتری دارن سطح تستوسترونشون هم بیشتره و برای اینکه ما زیر نور مستقیم خورشید قرار بگیریم باید 20 تا 30 دقیقه پوستمون زیر نور مستقیم خورشید باشه که بهترین حالت برای جذب ویتامین د. و اگر شما تو مناطقی هستید که هوا سرده یا مثلا هوا ابریه و یا نمیتونید زیر نور مستقیم خورشید قرار بگیرید و سطح ویتامین د تون پایینه، مصرف 2000 تا 5000 میلی گرم ویتامین د در روز براتون تجویز میشه. یکی دیگه از ویتامینایی که باعث افزایش سطح تستوسترون میشه و از تبدیل تستوسترون به استروژن جلوگیری میکنه زینکه و در صورت کمبود اون تو بدن مصرف 50 میلی گرم در روز تجویز میشه. یکی دیگه از ویتامین‌های ضروری منیزیمه که باعث افزایش کیفیت خواب، کم شدن کورتیزول و افزایش تستوسترون میشه و در صورت کمبود مصرف 400 تا 500 میلی گرم در روز توصیه میشه و بهترین نوعش که جذب بهتری داره منیزیم ترئونات و منیزیم گلیسینات میباشد. یکی دیگه از موادی که
باعث افزایش سطح تستوسترون و کمتر شدن کورتیزول میشه آشفاگاندا. آشفاگاندا مصرف 300 تا 600 میلی گرم در روز از عصاره غلیظ شدهش برای افزایش سطح تستوسترون توصیه میشه. یکی دیگه از مواردی که باعث افزایش هورمون رشد و سطح تستوسترون میشه فاستینگه. شما اگه 16 ساعت چیزی نخورید، یعنی مثلا از ساعت 7 شب شروع کنید فاستینگ و چیزی نخورید تا فردا ساعت 11 صبح فقط آب بخورید، باعث میشه که سطح هورمون رشد و سطح تستوسترونتون بالا بره، چون همیشه انسولین با تستوسترون رابطه معکوس دارن. هرچی سطح انسولین بره بالاتر سطح تستوسترون میاد پایینتر و بالعکس. و وقتی که شما به مدت مثلا 16 یا 17 ساعت چیزی نمیخورید، سطح انسولینتون میاد پایین و باعث میشه که سطح تستوسترونتون بره بالا. و به همین خاطره که کسایی که همیشه دیابت دارن و یا پیش دیابت دارن سطح تستوسترونشون پایین باشه. و مصرف قند، کربوهیدرات‌های ساده، نشاسته و شیرینی باعث میشه که سطح تستوسترونتون بیاد پایین، چون سطح انسولینتون رو میبره بالا و همیشه رابطه عکس وجود داره بین سطح انسولین و سطح تستوسترون. دیگه از مکملایی که باعث افزایش سطح تستوسترون بدن میشه تست بوسترها هستن. تست بوسترها موادی هستن که خودشون تستوسترون نیستن، یعنی وقتی اونا رو میخوری باعث میشن که تستوسترون بیشتری تو بدن تولید بشه، ولی از بیرون تستوسترون یا هورمونی وارد بدن نمیشه. برای همین هیچ عوارضی برای بدن نداره. تست بوسترها مثل یوهمبین، DAA، جنسینگ، تیریبولوس و تست بوسترهایی که شرکت‌های مختلف تولید کردن. حالا چیزایی که باعث افزایش سطح تستوسترون میشن رو براتون توضیح دادم. حالا میخوام بگم چه چیزایی باعث میشه که سطح تستوسترون پایین بیاد. اولین چیزی که باعث کاهش سطح تستوسترون میشه استرس مزمنه. وقتی شما استرس میگیری، هورمونی تو بدن تولید میشه به نام کورتیزول و همیشه یه رابطه معکوس وجود داره بین کورتیزول و سطح تستوسترون و همیشه بدن حالت بقا رو نسبت به حالت تولید مثل تو اولویت قرار میده. برای کاهش کورتیزول باید چیکار کنیم؟ باید از تکنیک‌های کاهش استرس که فرد به فرد متفاوته استفاده کنیم. برای بعضیا مدیتیشن جواب میده، برای بعضیا تمرینات تنفسی عمیق، برای بعضیا دیگه رفتن به طبیعت و وقت گذراندن با دوستان، کنار آب، رودخونه، آتیش، و برای بعضیا سرگرمی‌هایی که دوست دارن بهترین جواب میده و فرد به فرد متفاوته و ما باید بدونیم که کدوم بر ما بهتره و باعث میشه که کورتیزول اون کاهش پیدا کنه و کاهش کورتیزول باعث افزایش سطح تستوسترون میشه. دیگه از عواملی که باعث کاهش سطح تستوسترون میشه بیخوابیه. تحقیقات نشون داده کسایی که 5 ساعت تو شب میخوابن سطح تستوسترون پایینتری دارن نسبت به کسایی که 7-8 ساعت خواب عمیق دارن. دیگر مواردی که باعث کاهش سطح تستوسترون میشه نوشیدن الکل. الکل خیلی استروژنیه. استروژن همون ماده‌ای که تو بدن زن‌ها وجود داره و باعث کاهش سطح تستوسترون میشه و حتی نوشیدن مقدار کمی الکل باعث میشه که سطح تستوسترون تو بدن کاهش پیدا کنه. از دیگر موادی که باعث کاهش سطح تستوسترون میشه میکروپلاستیکا هستن. موادی که توی پلاستیکا، توی آفت‌گشا، توی مواد مراقبت‌های بهداشتی شخصی و خیلی چیزهای دیگه هستن و بهشون زنو استروژن هم میگن که به شدت استروژنی هم سطح تستوسترون میارن پایین و هورمونای بدنتو به هم میریزن و به طور کلی باید از خوردن و نوشیدن چیزایی که توی پلاستیک هستن وقتی که اون مواد داغ هستن جلوگیری کنیم. عامل بعدی چاقیه که چرخه معیوب ایجاد میکنه با تستوسترون. وقتی که سلولای چربی نفر زیاد باشه بدن شروع میکنه به تولید یه آنزیم به نام آرماتاز و حالا این آرماتاز چیکار میکنه؟ آرماتاز تستوسترون تولید شده توی بیضه ها رو میگیره و تبدیلش میکنه به استروژن و هرچی چربی نفر بیشتر باشه آرماتاز بیشتری تولید میشه و سلولای تستوسترون بیشتر تبدیل به استروژن میشن. حالا این تستوسترون چیکار میکرد؟ تستوسترون باعث میشد که عضله سازی کنیم، چربی سوزی کنیم و خیلی کارهای دیگه، در حالی که استروژن خودش باعث چاقی میشد و این چرخه معیوب همینجوری ادامه پیدا میکنه و باعث میشه که چاقی ما بیشتر بشه.
بعضی دارو هم سطح تستوسترون رو میارن پایین. این داروها چه داروهایی هستن؟ کلا استاتینا و داروهایی که برای کاهش سطح کلسترول تجویز میشن سطح تستوسترون رو پایین میارن. همونطور که قبلا گفتیم کلسترول پیشساز اولیه تولید تمام هورمون‌های آنابولیک و استروئیدی و تستوسترون و هرچی این کلسترول کمتر باشه سطح تستوسترون هم تو بدن کاهش پیدا میکنه. و در پایان اگه شما سطح تستوسترون بدنتون پایینه، میخوام دستور پخت یه غذایی رو بهتون بگم که اگه شما به مدت 2 هفته صبح یا شب هر روز مصرف کنید سطح تستوسترونتون به صورت قابل توجهی بالا میبره و این غذا چیزی نیست به جز نخودآب که دستور پختش رو الان بهتون میگم. و اما مواد لازم برای پخت نخودآب: نخود 1 لیوان 24 ساعت میذاریم خیس بخوره، 3 بار آبش رو عوض میکنیم تا نفخش کامل گرفته بشه، 1 پیاز بزرگ و ماده دیگه مقداری قلم گوساله یا گوسفند. همونطور که گفتیم چربی پیشساز اولیه تولید تمام هورمون‌های آنابولیک و تستوسترون و بدون چربی هیچ تستوسترونی در کار نیست. برای همین قلم یه ماده بسیار ضروری. اما چه ادویه‌ای برای درست کردن نخودآب استفاده میشه؟ اولین ادویه زیره سیاهه برای دفع باد مضر. دومین ادویه چوب دارچینه برای گرم کردن کلیه‌ها و طبع بدن. سومین ادویه زردچوبه است که خاصیت ضد التهابی داره و چهارمین ادویه زنجبیله برای افزایش جریان خون و البته نمک هم به اندازه کافی اضافه میکنیم. نخود، قلم، پیاز و ادویه‌ها رو میذاریم تا کامل بپزه. بعد پیاز رو جدا میکنیم و میذاریم داخل مخلوط کن تا کامل مخلوط بشه. بعد اون رو میریزیم توی غذامون و بعد شما میتونید غذا رو میل کنید. دوستان اگر از محتوای ویدیو خوشتون اومد لایک و کامنت یادتون نره.